عرض خسته نباشید مجدد خدمت شما بینندگان عزیز. اما فضیلت و اهمیت تلاوت قرآن کریم، خواندن این کتاب عظیم و انسانساز. الله متعال در این زمینه می‌فرماید: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شکور. به درستی که کسانی که تلاوت می کنند کتاب الله را و نماز را برپا می دارند و از آنچه که الله به آنها داده است انفاق می کنند، سرا و علانیه، در پنهانی و در آشکاری، آنها تجارتی که هرگز ضرر در آن نیست را از الله متعال امید دارند. تلاوت کتاب الله متعال، تلاوت قرآن را الله متعال قبل از نماز خواندن و قبل از انفاق در راه خدا، یعنی صدقه و زکات دادن، آورده است. اهمیت تلاوت این کتاب عظیم به قدری است که الله متعال در این آیه قبل از این دو مورد ذکر کرده است، تا اینکه پاداش‌های آنها به آنها داده شود به طور تمام و کمال، و حتی از فضل خودش الله متعال به آنها بیشتر می‌دهد. کسانی که تلاوت می‌کنند و نماز را برپا می‌دارند و زکات را می‌دهند و در پنهانی و در آشکاری از خدا می‌ترسند و این اعمال خیر را انجام می‌دهند، و بدانید که الله بسیار بخشاینده و بسیار شکرگزار است. اگر بر بگردیم به احادیث رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم در زمینه اهمیت تلاوت قرآن و آموزش قرآن کریم، ام المؤمنین عایشه رضی الله عنها از رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم نقل می کند که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة والذي يقرأ القرآن وهو شاق عليه و یتتعتع فیه فله اجران. کسی که در خواندن قرآن زبردست است، استاد است، ماهر است، چون این شخصی با ملائکه های مقرب و نیک الهی است. السفره الکرام البرره، ملائکه های گرامی و مکرم و نیک الهی. اما کسی که قرآن را میخواند و در آن لکنت دارد، به سختی قرآن را میخواند، خوب به یاد ندارد یا بلد نیست که قرآن را بخواند، با سختی قرآن را تلاوت میکند و سعی میکند که آن را یاد بگیرد، او 2 اجر دارد. چون این کسی به فرموده رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم 2 اجر دارد: 1 اجر تلاوت کردن قرآن و 2 اجر آن سختی و مشقتی که متحمل می شود. پس بشارت بر تو باد ای بیننده عزیز که از امروز عزم خود را جزم کرده ای که با ما تماس بگیری و قرآن عظیم الشأن را در این برنامه انشاءالله با ما مدارسه بکنی و تا برنامه های دیگر، قسمت های دیگر انشاءالله، که بتوانی جزو ماهر با قرآن باشی، کسی که در خواندن قرآن مهارت دارد. اگرچه امروز از زمره بخش دوم هستی، انسانهایی که با سختی قرآن را میخوانند و اما 2 اجر دارند، اما انشاءالله با ما همراه باش تا این که بتوانی از زمره انسانهایی باشی که با ملائکه های مکرم و نیک الهی هستند، که درجه آنها حتی از دیگران نیز بالاتر است. اما فضل و ارزش و اجر و پاداش خواندن قرآن به اندازه ای است که ابن مسعود رضی الله عنه
از رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم نقل می کند که ایشان فرمود من قرأ حرفا من کتاب الله فله حسنه والحسنه بعشر امثالها. کسی که حرفی را، تنها یک حرف را، الف، لام، با، تا، از کتاب الله را خواند، یک نیکی دارد و نیکی به 10 برابر تقسیم می شود یا به هر حال مضاعف می گردد. و رسول الله صلی الله علیه و سلم در ادامه این حدیث می فرماید که لا اقول الف لام میم حرف، من نمیگویم که الف لام میم که در ابتدای سوره بقره و چند سوره دیگری هست یک حرف است، نه، ولکن الف حرف و لام حرف و میم حرف. رسول الله صلی الله علیه و سلم می‌فرماید که نه، الف لام میم این یک حرف نیست، بلکه 3 حرف است. الف یک حرف است و لام یک حرف است و میم یک حرف است. یعنی با هر حرف از این 3 حرف انسان یک حسنه، یک پاداش، یک نیکی کسب می‌کند که این نیکی به 10 برابر هم تقسیم می‌شود بر حسب نیت انسان‌ها و در احادیث دیگر آمده که به چند صد برابر و چند هزار برابر هم تقسیم می‌شود یا بیشتر می‌شود بر حسب نیت ما هنگامی که قرآن را تلاوت میکنیم. و تمامی اعمال خیر و نیک و صالح این گونه است. بیننده گرامی، پس این ارزش و پاداشی است که الله متعال برای قاریان قرآن در نظر گرفته و این ثوابی است که به آنها عطا میکند، این ثواب جزیل. در حدیثی دیگر که باز هم به بیان اهمیت و فضیلت خواندن قرآن میپردازد، رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم میفرماید اقرأوا القرآن فانه یأتی یوم القیامة شفیعا لاصحابه. قرآن را بخوانید که قرآن در روز قیامت شفاعت کننده اصحابش هست، یارانش هست، کسانی که با او همراه بودند. در روز قیامت قرآن شفاعت میکند ما را. در حدیث دیگر که ابو موسی اشعری رضی الله عنه از رسول الله روایت میکند، رسول الله صلی الله علیه و آله میفرماید القرآن حجت لك او علیک. قرآن حجتی است، گواهی است، برهانی است، دلیلی است برای تو، به نفع تو یا بر علیه تو. اگر قرآن را خواندی، در آن تدبر کردی، به آن عمل نمودی، حجتی است برای تو، برهانی است به نفع تو در روز قیامت. اما اگر به آن عمل ننمودی، او را ترک کردی، پشت نمودی، تنها در تاقچه خانه گذاشتی که خاک جلد آن را بگیرد، مطمئن باش که در روز قیامت برهان و دلیلی است بر علیه تو، نه به نفع تو. اما فضیلت آموزش و تعلیم آن به طور خاص، رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم در حدیثی که عثمان ذوالنورین رضی الله عنه از ایشان نقل می کند، رسول الله می فرماید خیرکم من تعلم القرآن و علمه. برترین شما کسانی است یا بهترین شما کسانی هستند که قرآن را یاد بگیرند و آن را یاد بدهند. کسی که قرآن را یاد بگیرد و آن را به دیگران نیز یاد بدهد، او بهترین شماست. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم می‌فرماید. پس راه بهتر شدن این است که ما قرآن را یاد بگیریم و به دیگران نیز بیاموزیم. و اما در زمینه جمع شدن در مکانی و مدارس نمودن یا آموزش جمعی قرآن، حدیثی است بسیار مشهور که شاید بسیاری از ماها یا همه ما نیز آن را شنیده باشیم که هنگامی که گروهی از انسانها در خانه ای از خانه های الله جمع می شوند و قرآن را تلاوت می کنند و می خوانند و مدارسه می کنند بین خودشان، این چیزی نیست جز این که رحمت الهی و آرامش بر آنها نازل می شود و ملائکه آنها را فرا می گیرند، آنها را حلقه می زنند بر دور آنها و الله نیز به آنها افتخار می کند و از آنها یاد می کند در نزد ملائکه، در نزد ملائکه مقربی که نزد الله متعال هستند. الله متعال نام آنها را میبرد و میگوید که بنده من فلان، بنده من فلان، بنده من فلان در خانه من جمع شده بودند و قرآن را تلاوت میکردند و رضای مرا میخواستند. سبحان الله. و همچنین در حدیث دیگر که خطاب به ماست، خطاب به من و شما ای برادر مسلمان، ای خواهر مسلمان، ای کسی که قرآن را فرا گرفته ای و یا حفظ نموده ای، رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم میفرماید تعاهدوا القرآن
فوالذی نفسی بیده لهو اشد تفلتا من الابل فی عقلها. چنگ بزنید به قرآن، با قرآن عهد و پیمان ببندید، قرآن را ترک نکنید، محکم قرآن را بگیرید. به خدا قسم، به کسی که نفس من در دست اوست، زندگی من، جان من در قبضه اوست، در دست اوست، رسول الله صلی الله علیه و آله میفرماید قسم به الله که قرآن از شتر در آن مکان نگهداریش نیز بیشتر فرار می کند، بیشتر فرار کننده است از نزد انسان. تعبیر این گونه است که اگر انسان قرآن را مدارسه ننمود، قرآن را نخواند، پس از اینکه اون را فرا گرفت و یا حفظ نمود، قرآن را ترک کرد، مراجعه نکرد به قرآن و مطالعه نکرد این کتاب رو، قرآن را از دست خواهد داد، قرآن را فراموش خواهد کرد. یعنی بسیار فرار کننده است قرآن اگر ما آن را مراجعه نکنیم، اگر بار دیگر نخونیم یا همه روزه نخونیم. زیرا شیطان در کمین است که انسان را غافل بسازد. دنیا، مادیات، مشغولیت های دنیوی همه انسان را به خود مشغول می سازد و اگر ما مراجعه نکنیم به این کتاب و این کتاب را بارها نخونیم در طول روز و یا هفته، بالاخره فراموش خواهیم کرد و انسان نیز توانایی آن محدود هست. فراموش نکنیم. آره بینندگان عزیز، این مطالبی بود که در مورد آموزش فضیلت تلاوت و خواندن قرآن کریم خدمت شما بینندگان عزیز بیان شد. و اما پس از این میان برنامه کوتاه ان شاء الله باز هم در خدمت شما خواهم بود و آداب تلاوت را با هم مرور خواهیم نمود.